از زبان پیغمبر خدا وقتی که برآمد تمام دشمنهای اسلام برای آنکه بسنجند که در اصل حضرت علی با سواد بود یا بی سواد بود، آیا برای خاطری که او داماد پیغمبر بود به این خاطر تعریف کرده باشد، آیا وی لقب اسدالله داشت، شیر الله، و یکی از مجاهدهای راه اسلام بود و یکی از پشتیبانهای پیغمبر خدا بود. مردم خوارج، مردم بیدین گمان کردن از این خاطر علی را پیغمبر خدا تعریف میکند. برای آنکه ما پیغمبر خدا را در این حدیث متهم بگردانیم باید که علی را سنجش کنیم. کنی علی آیا سواد دارد، آیا دانش دارد یا ندارد؟ салом дӯстон, бисёри шумо аз простатит тағмисӣ мекашиде. марҳамат бародаро, ба шумо тавсия метавонам полноценный курс лечения барои простатит. иншаллоҳ ки ҳам мардонага бахват мекунад, ҳамчунин желаниям хобагия хуб мекунад, ҳам барои гурда, меъда, қади рӯдуҳо беҳад эффективнай. трилибус масин, 2 дона равғани хилба, 1 та қисал ҳинди, 2 пачка фитосвеча. غیر از این شرکت شفافرما برای شما حجامه بپول را پیشنهاد می‌نماید. کسانی که در شهر مسکو قرار دارد هم رفته حجامه کنند، هم داروهای خود را دسترس نماید. سلام علیکم رحمت الله و برکاته. همه کسی نظر سوزیم. اینا ما از سرحد قزاقستان گشتیم. اینا بچه‌ها چه رفته اومدگی خودشون ای آواز خودشون بشنوین. اینا سلام علیکم بچه‌ها، اینا شکر خدا اینا رفتیم اومدیم. اینا میز دکمنت همین ماشین قطعی رفته اومدگی. همین ماشین خودش میگذرونه، با خودش عبرت نمیگیرن، میبیاین این تلفن‌ها پرویر کنه یگام چه پرویر کنه تنج رفتیم اومدیم. راه یا دو جوده من کردن داشت دکمنتوشو ندیدم. من ماچه خودم معامله کردم. محمود به دکمنت بدیا؟ چند قبل دکمنت واسه نکرده بودم. اینا همین کرد رفتم اومدم بیس پرابلم همین ماشین قطعی دکمنت اینا میگراسیون که پیچت نچت هم آشنا بود. این حدیث را من در اون وقت برای شما خواندم که امروز اکثر امت پیغمبر خدا مال دوستدار شدند. همه برای جمع کردن مال کوشش ها دارند، مهنت ها دارند، لکن برای فرزند دانش آموختن، برای فرزند در مکتب ها داخل کردن و از دانش فرزند آگاه شدن هیچ اهمیت ندارند. این حدیث بیانگر او هست که این مردم بیگانه از علی چی پرسیدند؟ 10 نفر شدند، مصلحت کردند که هر کدام ما پیش علی می درآییم فقط یک سوال میکنیم. اگر در همین یک سوال ما یک خیل جواب گوید وی عالم نیست. اگر در این یک سوال ما 10 نمودی جواب گوید، این حالت در ما تصدیق میکنیم که علی آدمی با دانش است، علی آدمی عالم است. 10 نفر شدند و نزد دروازه حضرت علی قرار گرفتند. یکایک می آمدند و می پرسیدند یا علی، العلم افضل ام المال؟ علی، من یک سوال دارم، علم افضل است یا مال؟ العلم افضل من المال. حضرت علی گفتند در اصل علم افضل از مال است. اگر هر چی دولت هم که داشته باشی، علم که نداشته باشی، این حالت شرف تو، بزرگی تو، این معین نمی شود. زیرا حبیب خدا میگه شرف الانسان بالعلم والادب لا بالمال والنسب. حبیب خدا گفتن شرف آدم، بزرگی آدم، قدر انسان، احترام انسان فقط در علم داشتن است، در آداب داشتن است. اگر شما آداب داشته باشین،
با بازم این آدابتان اگر علم داشته باشین، رسول اکرم گفتن شرف الانسان، این شرافت شما را نشان میدهد، این بزرگی شما را نشان میدهد. لا بالمال والنسب، پیغمبر خدا گفتند بزرگی شما، شرف شما در نسب داشتن شما که من فرزند فلانی هستم، پدری من فلانی هست، پدری من در فلان وظیفه کار میکند، یا من مالدار هستم، در این پیغمبر خدا شرف نگذاشتن. شرف آدمم به مالداری و به نسبداری رسول اکرم حواله نکردند، بلکه گفتند خیر الدنیا والآخرة مع العلم و شرف الدنیا والآخرة مع العلم. شرف دنیا و شرف آخرت این همراه علم است. اگر خواهید شما که در دنیا و در آخرت سربلند باشین و بهترین مکانهای جنت سزاوار شوین، در دنیا و در دنیا شما با علم باشین، از علم برخوردار شوین. یک حکیم در احیاء العلوم غزالی میارد که یک دانشمند گفتن شخصی که اگر علم نداشته باشد، کاش که بدانم که اگر شخص علم نداشته باشد وای چی چیز یافت از دنیا، و اگر علم داشته باشد از چی چیز محروم شد. ببین از این سخن حکیم معلوم این بود است که همه وابسته به علم است. گفتن علم افضل از مال است. گفتن به ای دلیلی؟ گفتن حضرت ما با این قناعت نمی کنیم. دلیل داری؟ حجت داری؟ امروز ان همون زمانی شده است که هر یک فتوای ما باید حجت داشته باشد، باید دلیل داشته باشد. با فلانی گفتن یا فلانی گفت اینها دیگر اعتبار نیست. باید امروز هر سخن ما من افتا بغیر علم کان اسم علی من افتا. حبیب خدا میگوید کدام از عالمی من، کدام از امتی من اگر فتوا میدهد زمانی که سرچشمه این فتوا را نمیداند، زمانی که وی نمیداند که این فتوای دادگی او در کدام کتاب است، در کدام حدیث است، در کدام آیه قرآن است، ضرر این فتوا در نامه اعمال او نویسانده می شود. از این خاطر از همه شما برادرای عزیز و پدرای مهربان، امروز الحمدلله که وارثای پیغمبر زنده هستند، امروز عالمها وجود دارند. باید که ما و شما هر یک مسئله که می براید باید که از پیشواهای خود پرسیم. گفتم با کدام دلیل میگویی که علم افضل از مال است؟ حضرت علی چی گفتند؟ العلم میراث الانبیاء والمال میراث القارون و شداد و نمرود. گفت دلیل من این است که علم این میراث پیغمبر هاست. این الانبیاء لم یورثوا درهما ولا دینارا ولكن ورثوا العلم فمن اخذه اخذ بحظ وافر. پیغمبر خدا میگوید عالم ها از پسشان هیچ مال دنیا را باقی نگذاشتند، و فرزندهاشان هیچ میراثی نگذاشتند، درهم و دینار نگذاشتند. چگونه ما و شما از دنیا میگذریم، داملا میآید طریقه میکند و پول و اسباب انجام ما و شما را حساب میکند، به دختر و بچه های ما تقسیم میکند. پیغمبرها این گونه مال باقی نگذاشتند، بلکه حبیب خدا میگوید پیغمبرها فقط علم را باقی ماندند و خلاص. میراث پیغمبرها فقط علم بود.
حضرت علی گفتند علم افضل از مال است، زیرا که علم میراث پیغمبر است، لکن مال میراث قارون است، میراث شداد است، میراث نمرود است، میراث ابو جهل و ابو لهب است. از اینها گفت میراث مال ماند، از این خاطر علم افضل از مال است. فذهب بهذا الجواب. صاحب کتاب میگوید که وقتی این سخن گرفت در اصل دلیل خوب، دلیل از روی حدیث پیغمبر، خانه شد، رفت برآمد بیرون، با رفیقانی گفت که این گونه من جواب از حضرت علی شنیدم. فجاء الاخر، دیگر آمد از علی پرسید ای علی، علم افضل است یا مال؟ گفت علم افضل از مال است. با کدیم به ای دلیلین؟ من همون متناش نمیخوانم. با کدام دلیل؟ حضرت علی چی گفتند؟ علم گفت فضیلتش از مال به این فرق میکند که علم تو را محافظت میکند، لکن تو مال را محافظت میکنی. خانه شدن گفتن در اصل علم آدم محافظت میکند، علم دائم آدم محافظت میکند. باور نمیکنید که علم انسان محافظت میکند. اعمال گفت این است که تو وی محافظت میکنی. کدامش افضل است؟ البته علم افضل است. وقتی مرا علم محافظت کند این افضل تر بود است از او یکی چارسومی که ما و شما داریم، یا اینکه مثال اگر دیگرها را آریم بیچاره نه شب خوابند و نه روز خوابند، از این بانک میگیرن در این بانک میپرتاین، از این بانک میگیرن بانکی دیگر میپرتاین، از اونجا میگیرن باز یک دوردست میبرنش. یعنی فقط و فقط محافظت همون مالش داشت، فقط و فقط در همه خیال و وجودش همون مالش است که از دست نرود. چی میداند که این مال، پیغمبر گفت این در گمان است، مال تو هست یا نه، این چیزی گمان است. بود الحال همه شما در مسجد نشسته ایم و در خاندانتان شما مال دارین، نامعلوم که به نزد مالتان میرسین یا نمیرسین. این گمان است. سوم نفر آمد. علی، علم افضل است یا مال؟ گو علم افضل از مال است. با کدام دلیل؟ حضرت گفتند لصاحب المال عدو کثیر و لصاحب العلم صدیق کثیر. گفتند زیرا علم از مال افضلش با این دلیل است که آدم عالم گفت دوستهای زیاد دارد، لیکن آدم مالدار دشمنی زیاد دارد. در اصل آدم عالم همه وقت مخلصهای زیاد دارد، طرفدارهای زیاد دارد، محبهای زیاد دارد، احترامش میکنن به خاطر علمش، لیکن مالدار دشمنی زیاد دارد. فقط و فقط برای جان او را از بدن او جدا کردن، برای او را ضربه زدن، از همه جانب به بالای او فشار است، هجوم است. دوستی خیلی کم دارد آدم مالدار. شما در همین تجربه حیاتیتان همه عقل دارین الحمدلله. خودتان این جوابهای حضرت علی را بها بدین. چون این فرمود روز آن دلاگاه، ابوبکر وراقی را میگه، چون این فرمود روز آن دلاگاه که من سنجیده ام در راه الله، دو عالم خیر در مال قلیل است. حضرت میگوید که من در تجربه حیاتیم، ابوبکر وراقی میگوید، اینقدر تجربه کردم که
دو عالم خیر در مالی قلیل است. زیاده از قدر از سلسبیل است. گفتن تجربه حیاتیم در این قدر آموختم که کسی مال کم دارد راحت دنیا و آخرت دارد، کسی مال زیاد دارد نه در دنیا راحت دارد نه در آخرت راحت دارد. شری دو کون در مال کثیر است، دلی بے بهره در بحرش اسیر است. در اصل حضرت میگه شری دو کون در مال کثیر است. بدبختی هر دی دنیا میگوید در زیاد داشتن مال است، دلی بے بهره در بحرش اسیر است. یعنی اسیر همون مال میشود دل انسان. از این بدتر عدو چیست ای جان که محرومت کند از فیض سبحان. از این دشمنتر برای تو چیست میگوید؟ حضرت سیون جواب گفتند برای آدم عالم دوستی زیاد است، برای آدم مالدار دشمنی زیاد است. این شب رفت، نفر چهارم در آمد. علی علم افضل است یا مال؟ حضرت علی باز جواب گفتند علم افضل از مال است. با کدام دلیل؟ حضرت علی گفتند هر وقتایی که اگر مال صرف کنی کم می شود، هر وقتایی که علم صرف کنی زاید می شود. خانه شدند. در اصل انسان وقتی که هر چی علم می خواند تا حال کم است، هر چی می گوی باز هر روز یک علمی نو، یک سخنی نو باز در وجود تو پیدا شدن می گیرد. لیکن مالدار هرچی اگر مال دادن گیری مال کم شدن می گیرد. خانه شدند. گفتن جوابی درست برآمد. نفر پنجم در آمد. گفت علی علم افضل است یا مال؟ گفت البته علم افضل از مال است. گفت با کدام دلیل میگویی؟ حضرت چی گفتند؟ همه وقت گفتند مالدار گفتند خوانده می شود با اسم بخیل و با اسم خیلی بد. آدم مالدار گفت همه وقت یعنی با نام خوب گفت فریادش نمیزنند. یعنی هر جای مالدار باشد اگر ذره نامش گرفتی و در حال سر می شود وای آدم بخیل است، وای آدم ممسک است، وای آدم ناخوب است، وای کبر دارد، وای مغرور است، وای به انسانها سلام نمیدهد. گفته وقتی از نام یک مالدار سخن سر میکنی الکه این ملامت ها سر می شود. لیکن گفت آدمی که علم داشته باشد او را چی گفتن حضرت؟ گفتن صاحب علم را باشد با اسم عظام و کرام فریاد میزنند. یعنی همه وقت آدم عالم، آدمی که علم داشته باشد وای را همچون یک اکه گفته یا همچون یک کلانتر گفته یا همچون یک ایشان گفته یا بابای شیخ گفته یا فلانی گفته، یعنی همه وقت با یک نام خوب فریاد زده می شود. این نفر پنجم هم قانع شدن بر آمدن رفتن. نفر ششم آمدن گفتن علم افضل است یا مال؟ گو البته علم افضل از مال است. گو با کدام دلیل؟ گفتن مال را تو گفت محافظت میکنی از دزد، لیکن علم را محافظت از دزد نمیکنی. این بین در اصل اگر آدمی که عالم باشد علم داشته باشد کسی نباشد، اگر علم دار باشد چه علمی دنیوی دارد چه علمی اخروی دارد علمی او را کسی دزدیده نمیتواند، کسی وای گرفته نمیتواند. لیکن کسی مالدار باشد گفت اون مالش دائم از دزد محافظت میکند که دزد مال او را نبرد. اینشان قانع شدن بر آمده رفتن. نفر هفتم آمدن باز همین سؤال کردن. حضرت علی چی گفتن؟ گفتن آدم مالدار در روز قیامت در محاسبه پروردگار قرار میگیرد. یعنی در نزد پروردگار برای این مالهایی که به دست آورده است، رسول اکرم حدیثی صحیح هست لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن عمره فيما افناه.
و عن ماله من این اکتسبه و فیم انفقه. روز قیامت آدم مالدار پروردگار میپرسید است من این اکتسبه، از کجا این مال زیاد در دست تو آمد، و فیم انفقه، و در کدام راه این مال صرف کردی. روز قیامت از مالدار اینو میپرسند. لکن آدم عالم باشد میگوید، آدمی که علم داشته باشد، حضرت علی میگوید روز قیامت در حسابات خدا نه بلکه مردم شفاعت میکند. اینشم قانع شدند، برآمدن رفتن. نفر هشتم آمدن همین سؤال کردن علم افضل است یا مال؟ حضرت گفتن علم افضل از مال است. گفتن با کدام دلیل؟ گفتن که مال گفتن به ایستادن زیاد میپوسد، لیکن علم هر چی که باشد نمیپوسد. حضرت خانش در اصل مال، اگر مالی که ما و شما ذخیره میکنیم اگر یک مدت ایستاد، 1 سال 2 سال، الکی ویران شوی در او پیدا شدن میگیره، لکن علم گفت نمیپوسد. گفت تا چندی روشن میشود تا چندی زائد میشود. اینشم خانه شدن برآمدن. نفری نهم آمدن گفتن علم افضل است یا مال؟ گفتن علم افضل از مال است. گفتن با کدام دلیل؟ گفتن مال دل انسان سیاه میکند، لیکن علم گفت دل انسان روشن میکند. اینشم قانع شد برآمد رفت. نفر دوم آمد گفت علم افضل است یا مال؟ گفت علم افضل از مال است. گفت با کدام دلیل؟ گفت با اینکه آدمی گفت مالدار گفت بسیاری وقت گفت پروردگارش به خاطر مالش پرستش میکنه، لیکن آدم عالم گفت همچو یک بنده در نزد پروردگار عبادت میکنه. 10 نفر بیرون شدند، این جوابها را با یکدیگر گفتند. همگی در این جوابها معقول شد و حضرت علی بیرون برآمد گفت به خدا قسم گفت تا روز قیامت اگر نفرهای شما آمدن گیرد، تا وقت جان در بدن دارم یک جواب نو برای شما میگویم. یعنی البته علم افضل از مال است. پدرای عزیز و برادرای مهربان، بیاید امروز ما و شما در زیر ملامت هر یک دشمنهای اسلام قرار نگیریم. بیاید امروز ما و شما خوانیم. بیاید امروز ما و شما با دانی شویم. بیاید امروز ما و شما در تمام زواد و فابریکه هایی که داریم در اونها ما و شما کار کرده توانیم. از عهده همه کار ما و شما براییم. این حالت در ما و شما سربلند می شویم. این حالت در ما و شما می توانیم که همین جمهوری خودمان چیکار کنیم؟ آباد سازیم. دیگر متهم و محتاج در پیش هیچ ملتی بیگانه نگردیم. و از همه پدرها و برادرها خواهش ما این است که کار کنیم که فرزندها را خواننده گردانید. کار کنیم که در خواندن فرزنداتون بسیار توجه زیاد داشته باشید. با فرزند این مهربانی نیست که تو را نگذاری که نخواند یا از خانه بیرون نشود. این غمخواری نیست، این بلکه بیرحمی از جانب شما نسبت فرزند است. بگذار فرزند نمازخوان باشد، بگذار فرزند خواننده باشد. هر یک جوانی که مکتب خوان استی یا هر یک جوانی که در مکتب‌های عالی و بیرون از کشور ما میخواند چه از در داخل ما میخواند، آن زمان این فضیلت‌هایی که من برای شما صحبت کردم، آن زمان شما اینها را برخوردار میشوید که شما اگر نمازخوان باشید، اگر 5 وقت نماز در وقتش ادا کنید، اگر شما محبتی بر اسلام داشته باشید. افسوس که ما و شما داریم عالم‌های خیلی خوب داریم، لیکن افسوس که بی نماز هستند. افسوس که از خدای خود منکر هستند که این علم برای آنها هیچ فایده نمی بخشد. علم همون انسان پرورش میکند، همون انسان احترام بخشد که وقتی وی به خداوند تسلیم می شود و خودش را یک بنده عاجز در نزد پروردگار اعلان میکند و تمام احکام پروردگار را به جا میآورد. این زمان همه علمی که شما دارین، چه علم دنیوی دارین چه علم اخروی دارین، هر یک نفس شما در نزد پروردگار ثواب نویسانده می شود. نماز
نه به مکتب بچه و نه بیرون از مکتب بچه به هیچ کس دلالی نداره. حتی باید همون معلم هایی که تعلیم فرزندهای میکنن همونها باید خشم نمازی باشند، باید با نماز باشند. اونا هم بنده خدا هستند. این قدری که ما دعوت به سوی مکتب میکنیم، این قدری که به سوی خواندن میکنیم، باید همون معلم ها هم مثل ما وظیفه‌دار هستند که فرزندها را باید که به سوی نماز دعوت کنند. باید فرزندهای ما با نماز باشند. دخترهایی که از ما و شما هستند باید با حیا باشند. این حالت در همون معلم ها برابر همین دامله هایی که موعظه میگن در ثواب برابر هستند. کمی میخواهم در فضیلت عالم ها با شما صحبت کنم، زیرا که موضوع ما فضیلت علم و علما بود. ما در این 3 جمعه فقط توانستیم که خیلی در باب اطراف علم با شما صحبت ها داشته باشیم، لیکن برای انسانی که در این جمعه های ما اشتراک کرد، اگر ذره خیرات و فراست اگر داشته باشد، انشاءالله باید که از این صحبت ها باید که در کنار نباشد، باید که این صحبت ها را در خانه چکار کند، عملی بگرداند. در کتاب های پیشین خود با حضرت ابراهیم وحی فرستاد، گفت ای ابراهیم اینی علیم، ای ابراهیم یقین دان که من عالم هستم و تمام عالم ها را دوست می‌دارم. و حبیب خدا میگوید فضل العالم علی العابد کفضلی علی ادناکم. ثم قال ان الله و ملائکته و اهل السماوات والارض حتى النملة في جحرها و حتى الحوت لیصلون علی معلم الناس الخیر. حبیب خدا میگوید فضیلت عالم بر فضیلت انسانی که عالم نیست، یعنی بین عالم، بین آدمی که در ما و شما مشهور شده است به نام داملا و به نام ملا، اینها فضیلتشان از نفرهایی که از اینها دیده علمی کم دارند، نظر به انسانهایی که فقط نمازخوان هستند. حبیب خدا فرق جدا کرد بین عالم و بین آدم گفت عادی، بین آدم بی علم فرق گفت بین من و بین پسترین شما هست. بین پیغمبر و بین پسترین نمازخوان ما چند قدر فرق است. حبیب خدا گفتن انا همین گفت فرق بین عالم و بین عابد است. و در دوام حبیب خدا گفتن به درستی این که پروردگار شما، ملائکه های او و تمام آنچه که در روی زمین است، حتی النملة فی جحرها، حبیب خدا گفت حتی مرچه‌ای که در همون سوراخی خانه خود است، و حتی الحوت، حتی ماهی هایی که در بحر شنا میکنند، همه اینها چکار میکنند؟ لیصلون علی معلم الناس الخیر. حبیب خدا گفت همه اینها دعاگوینده در حق عالم هستند. همه اینها در حق عالم دعا میکردند پروردگارا گناههای او را مغفرت کن، خدایا عزت او را بلند بگردان، خدایا وی از همه بلاها محافظت کن. برای کیست؟ برای همون عالمی که در ما و شما پیشوا هستند، در ما و شما نام داملاگی دارند، نام ملاگی دارند. در دوام پیغمبر خدا در دیگر حدیث میگوید فضل العالم علی العابد کفضل القمر علی سائر الکواکب و ان العلماء ورثة الانبیاء. حبیب خدا گفت فضل عالم و فضل عابد. عابد گفته من همون نفرهای را حساب میکنم که یعنی در علم از عالم ها کمتر هستند، گویم که یک نمازخوان قطاری هستند،